با معرفی آیفون های سری 17 داستان حذف سیم کارت فیزیکی از داخل گوشی ها خیلی سر زبونا افتاد. حالا برید ببینیم واقعا این داستانش چجوریه. سلام و ارادت، کیان هستم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. توی این ویدیو قراره در مورد حذف سیم کارت های فیزیکی از داخل گوشی ها صحبت بکنیم با معرفی آیفون های 17 که این داستان خیلی داغ‌تر شد، چرا که آیفون 17 ایر که کلا اصلا سیم کارت فیزیکی پشتیبانی نمیکنه و یه سری از نسخه های آیفون های 17 داخلی سری از پارتنرها و کشورهای مثل آمریکا کلا اونا هم سیم کارت فیزیکی پشتیبانی نمیکنن و باید از تکنولوژی به نام تکنولوژی ای سیم استفاده بشه داخل اپراتورها و با استفاده از اونها بتونیم از خدمات سیم کارت استفاده بکنیم. توی ادامه ویدیو کامل در مورد این تکنولوژی صحبت میکنم، چرا اصلا سیم کارت حذف شدن، مزایای و معایب این تکنولوژی رو میگم و ببینیم که توی آینده چه اتفاقاتی واسه این تکنولوژی خواهد افتاد. پس حتما ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. تکنولوژی ای سیم یا ایمبدد سیم که ترجمه میشه سیم کارت تعبیه شده که با استفاده از اون دیگه شما نیازی به سیم کارت فیزیکی کلا ندارید و این تکنولوژی به شما این امکان رو میده که بدون استفاده از سیم کارت فیزیکی و با اسکن یه دونه QR کدی که اون خدم و ارائه دهنده خدمات سیم کارت که توی مثلا ایرانسل همراه اول یه دونه QR کد به شما میدن که با استفاده از اون QR کد و اسکنش توی گوشیتون میتونید به کلیه خدمات سیم کارت دسترسی پیدا بکنید و دیگه نیازی به سیم کارت فیزیکی نداشته باشید. تکنولوژی اینجوریه که اون قطعه‌ای که قرار این کار انجام بده داخل خود گوشی تعبیه شده و داخل مادربرد گوشی قطعه خیلی کوچیکیه که با استفاده از شما این امکان رو خواهید داشت که از اپراتورهایی که تکنولوژی ای سیم رو دارن استفاده بکنید و جایگزین سیم کارت های فیزیکی که الان ما داریم استفاده میکنیم قراره که بشن. حالا این تکنولوژی ای سیم فرقش با سیم کارت فیزیکی چیه؟ باز این تکنولوژی اولا دیگه شما سیم کارت فیزیکی که همونطور که گفتم ندارید و صرفا این سیم مجازی به شما میده که قابل لمس نیست و داخل گوشیتون سوار روی مادربرد هستش و به جای اینکه برید توی مغازه و یه سیم کارت فیزیکی بخرید کلی دنگ و فنگ بکشید، توی سایت با استفاده از چند تا کلید میتونید بدون QR کدی که مخصوص اون سیم کارتی هست که شما تهیه کردید برسید و با استفاده از اون QR کد که اسکنش بکنید دیگه وارد گوشیتون میشه، میتونید از خدماتش استفاده بکنید و جالبتر اینجاست که میتونید توی دونه گوشی چندین تا از سیم کارت ها و کلا خدمات سیم کارت استفاده بکنید و چندین پروفایل واسه خودتون بسازید با استفاده از تکنولوژی ای سیم. دیگه مثلا گوشی 2 سیم کارت و 3 سیم کارت اینا دیگه نداریم. حالا نامحدود فکر نکنم بذارن که شما سیم کارت داشته باشید، ولی خب میتونه خیلی حتی تعدادش تا 5 تا 6 تا هم بره، شما میتونید 5 6 تا سیم کارت داخل دونه گوشیتون داشته باشید. حالا ببینیم چرا شرکت‌ها واقعا دارن سمت ای سیم میرن و از این تکنولوژی دارن استفاده میکنن. اول اینکه خب شما وقتی که میرید یه سفری کشور دیگه جای دیگه، به جای اینکه برید سیم کارت فیزیکی اون کشور رو بخرید، خیلی ساده QR کد بهتون میدن، اسکن میکنید و تمام به اینترنت و اینا دسترسی پیدا خواهید کرد. و اینکه دیگه سیم کارتی نیست که ازتون بدزدنش و دچار مشکل بشید با استفاده از اون، یعنی که توی ساعت‌های هوشمند بتونید ازشون استفاده بکنید و حالا تو خیلی از ساعت‌های هوشمند خب دیگه خشاب سیم کارت خیلی سختشه که داشته باشه و یا دیگر گجت ها مثل تبلت و اینا که نازک سعی میکنن طراحیشو بکنن، دیگه واسه اینکه خشاب سیم کارت داشته باشه کار مشکلیه و با استفاده از این تکنولوژی دیگه خشاب سیم کارتی نیاز نخواهند داشت. یعنی که توی خود گوشی ها شما ببینید که با استفاده از این تکنولوژی دیگه ما خشاب سیم کارت نخواهیم داشت. گوشی ها میتونن خیلی نازکتر بشن، خیلی باریکتر بشن و میتونه حتی باتری های گوشی ها هم بزرگتر بشه، ظرفیت بیشتری رو داشته باشه، باتری بهینه تری ما داخل گوشی هامون ببینیم. همون کاری که آیفون و اپل توی آیفون های 17 ایر خودش انجام داد. ولی خب این تکنولوژی سری معایبی هم داره، مثلا اینکه بعضی از اپراتورها این تکنولوژی رو پشتیبانی نمیکنن فعلا. مثلا توی ایران همراه اول و ایرانسل این تکنولوژی رو تازگی معرفی کردن، خیلی سریع بعد از معرفی آیفون های سری 17 اومدن و گفتن آقا ما این تکنولوژی ارائه میدیم و میتونید توش خرید بکنید سیم کارت های ای سیم ما رو. ولی یه اپراتوری مثل رایتر هنوز من خبری نشنیدم که بخواد این سیستم رو داشته باشه پشتیبانی بکنه. پس توی بعضی از کشورها و شهرها هم این تکنولوژی هنوز فراگیر نشده و پشتیبانی نمیشه. مورد بعدیش اینه که خب خیلی از کاربرا حس چون چیز فیزیکی نیست اون کنترلش رو یکم مشکل میدونن و یه حس جالبی بهش ندارن کلا، چون فیزیکی نیست دیگه حس میکنن کنترلش و دسترسی بهش یکم سخت تره و به همین دلیل هم وقتی که شما یه دونه گوشه جدید بخوای بخری و اون سیم کارت و اون ای سیم رو از گوشه قبلی به گوشه جدید انتقال بدی، دنگ و فنگش خیلی بیشتره به نسبت به سیم کارت فیزیکی. شما سیم کارت فیزیکی رو در میاری میندازی داخل گوشه جدید و تمام. ولی توی ای سیم یه کوچولو داستان سخت تره، باید پروفایل
ایسیم رو از داخل گوشه قدیم انتقال بده به گوشه جدید. یکم دنگ و فنگش بیشتر و همین میتونه یکی از معایب این تکنولوژی باشه. با تمام این تفاصیل چه بخوایم چه نخوایم کلا دنیا و شرکت های بزرگ حوزه تکنولوژی دارن میرن به این سمت و این تکنولوژی قطعا توی 2-3 سال آینده دیگه همه‌گیر میشه و تمامی گوشه‌ای که حالا معرفی میشن این تکنولوژی خواهند داشت. دیگه سیم کارت‌های فیزیکی به کل حذف خواهند شد با توجه به تمام معایبی هم که داره که گفتم. البته معایب خیلی بزرگی هم نیستن ولی به هر حال چه بخوام چه نخوایم این اتفاق دیر یا زود میفته. ولی در کل اگه بخوام بگم هر چیزی قراره یه روز عوض بشه. مثلا سی دی زمانی خیلی استفاده میشد بعد مموری اومد و سی دی رو کنار زد. خود سی دی هم یه چیز دیگر رو کنار زده بود و ما کلا دنیا داره به سمت پیشرفت میره و سیم کارت فیزیکی هم دیگه کنار گذاشته خواهد شد و تکنولوژی ای سیم به جاش میاد و خیلی هم کار ما رو راحت‌تر میکنه. دیگه سیم کارت فیزیکی نخواهیم داشت، همه جا لازم نیست حملش بکنیم. بخوایم سیم کارت جدید بگیریم میریم توی سایت، دیگه لازم نیست سیم کارت بیاد دم در خونمون بندازیم تو گوشی، میریم کیو آر کد واسه فرستاده میشه با استفاده از اون میتونید سیم کارتتون رو داخل گوشیتون فعال بکنید. واقعا دنگ و فنگش خیلی خیلی کمتره و میتونه به ما خیلی کمک بکنه. همین سعی کردم خیلی خلاصه در مورد این داستان صحبت بکنم که چیه کلا تکنولوژی ای سیم چیه و چرا داره وارد گوشی ها میشه. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدید. اگه از این ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم میشم کانال سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و واسه دوستاتون هم بفرستید. نظرتون هم در مورد این تکنولوژی داخل بخش کامنت ها واسم بنویسید. تا ویدیو بعدی خیلی مخلصم. خدا نگهدار.